سلام عرض میکنم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من سوهیل هستم، به PVTC آکادمی خوش اومدید. 2 شب پشت سر هم ما کلاس لایو داشتیم تو این وضعیت قرنطینه و راجع به هر آنچه که در بایننس لازم هست بدونید راجع به ترید کردن، ترید کلاسیک، ترید فیوچرز و ترید مارجین، همین رو ما توضیح دادیم. البته نرسیدیم هر روز فیوچرز رو بگیم. بچه ها خواستن که من ضبط شده اون لایو رو براتون بذارم، اما وقتی چک کردم دیدم یه خورده مشکلات داره. به هر حال لایو بود، یه خورده لگ داشت تصویر، بعضی وقتا صدا قطع شده بود. دیگه تصمیم گرفتم که خلاصه اون مطالب در این ویدیو براتون بذارم، امیدوارم که مفید باشه. میخوام راجع به بایننس صحبت بکنیم، بایننس رو فول بشیم در یک کلاس نهایتا 1 ساعته. حالا من سعی میکنم جمع جورش کنم. خب بریم سراغ مبحث اصلیمون، بایننس. اول نکته که هست اینه که شما باید آدرس بایننس رو درست برید. binance.com. خیلی سایت کلاهبرداری مشابه خیلی زیاد شدن، پس مواظب باشید که آدرسش رو حتما درست برید. همیشه این آدرس رو رفته باشید. اپ اشتباهیش رو دانلود نکنید، مثل اینکه اپلیکیشن اسکمش هم اومد. یه بخشی هم داره بایننس، این پایین آدرس رو من نوشتم، در واقع اکانت کاغذی یا اکانت فرضی برای شما درست میکنه. یه $100,000 هم به شما اونجا فرضی میده که شما ترید کردن یاد بگیرید. البته این مال ترید فیوچرز هست، تستنت بایننس فیوچرز هست که من آخر سر بهتون میگم که فیوچرز به چه معنا هست و چه نوع تریدی هست. بنیانگذار بایننس هم که میدونیم آقای چانگ پنژائو یا همون CZ هستش. هویت هنگ کنگی کانادایی داره، آدم خیلی خوبیه. از سال 2014 هرچی دار و ندارش بوده فروخته داده بیت کوین، زیر بیت کوین های زیر $1,000 و بعد دیگه قاعدتا اگه نگه داشته باشه الان وضعیتش خوبه. اما به خاطر اینکه از سال 2017 بایننس رو بنیانگذاری کرده، یکی از پولدارای دنیا هست. فکر کنم 2 تا 3 میلیارد دلار ثروت داره. به هر حال بگذاریم از اینا، بریم وارد بایننس بشیم. 4 قسمت اصلی داره بایننس. قسمت اول بای کریپتو هست که شما در بای کریپتو این قسمت برای ما قابل استفاده نیست. دلیلش اینه که با مسترکارد کسایی که بخوان در کشورهای خارجی همه جا به غیر از ایران و کره شمالی و سوریه و ونزوئلا و سودان، همه جای دنیا به غیر از اینا بخوان بیت کوین بخرن، میتونن در این قسمت بای کریپتو با مسترکارتشون، ویزا کارتشون بیان اینجا و بیت کوین بخرن. پس این قسمت برای ما نیست. قسمت مارکت هست. اینجا مارکت های موجود در بایننس رو نشون میده، مثلا بیت کوین به دلار، خرید فروش بیت کوین به دلار، اتریوم به دلار، اتریوم به بیت کوین. همه مارکت ها اینجا لیستشون میاره، مشخصاتشون، حجمشون رو و تغییرات قیمت 24 ساعت و اینا. قسمت سوم هم قسمت ترید هست که 3 بخش اصلی داره. حالا میخوام راجع به این قسمت، ما با این قسمت سر کار داریم، میخوام راجع بهش صحبت بکنیم. و قسمت آخر هم ارن هست، به این معنی که شما میتونید اینجا سرمایه گذاری بکنید تو بایننس. یه چیزی مثل بانک هست که به شما سود میده، حالا سود خیلی ناچیزی هست. مثلا میتونید BNB یا بیت کوین بذارید اونجا، حالا یه سری کوین های خاص و به شما سود ماهیانه میده. خب از اینم بگذاریم، بریم سراغ بحث اصلی که همون ترید هست در بایننس. خب اسلایدمونم چطوری رد میشه؟ خب قسمت مارکت، گفتم بهتون که مشخصات مارکت ها رو داره. هر مارکتی رو که بخواید، مثلا بیت کوین به دلار رو، بیت کوین به تتر رو، دلار تتر رو میتونید انتخاب بکنید. اینجا باید یک صفحه میشه، احتمال خیلیتون آشنایی دارید که اینجا نمودار در واقع تغییرات قیمتش هست بیت کوین به دلار. اینجا هم اوردر بوک ها هست، شما میتونید ببینید که مثلا الان رو 6769 اوردر سل گذاشتن، برای فروش گذاشتن 1 بیت کوین، و مثلا رو 6769 دلار 2 بیت کوین گذاشتن. و پایین هم اوردرهای بای هست، کسایی که بیت کوین ها رو میخرن، میخوان بخرن، اوردر گذاشتن. این هم که گفتیم نمودار هست. این بالا هم تایم فریم ها هست، شما میتونید نمودار رو عوض بکنید با این تایم فریم های 1 ساعته، 1 روزه، میتونید دقیقش هم چک بکنید. اینجا مارکت ها هست، میتونید مارکتتون رو عوض بکنید. اینجا هم تاریخچه ترید ها هست. بخشی که ما باهاش کار داریم و اصلی ترین و مهمترین بخش در بایننس هست، این قسمت پایین هست که شما اینجا تریدتون رو انجام بدید. در واقع
پنل ترید هست. ما با 3 بخش اینجا روبرو هستیم: اکسچنج، مارجین و فیوچرز، که هر کدوم از اینا خودشون کلی جزئیات داره که من میخوام در این ویدیو راجع به اینا صحبت کنم باهاتون. اکسچنج همون ترید کلاسیک هست، مارجین یک تریدی هست با ضریب مثلا تا 5 و فیوچر با ضریب تا 125 قابل استفاده است. میریم جلوتر میفهمیم که اینا چی هست. خب گفتم بهتون این هم نمودارش هست، نمودار بیت کوین. اون قسمت بالا میتونید خب یه لحظه ببخشید، این قسمت بالای قسمت نمودار میبینید که اورجینال مال همون خود بایننس هست. تریدینگ ویو میره از سایت تریدینگ ویو که معتبرترین وبسایت تحلیل تکنیکال هست نمودار رو میگیره و اینم که عمق بازار رو نشون میده. عمق بازار هم به این معنی که این سبزه اونایی هستن که میخوان بیت کوین بخرن در این لحظه، اینم کسایی هستن که میخوان بیت کوین بفروشن. میبینید که مثلا چند تا دیوار عمده داریم. این دیوار خیلی بزرگه اینجا، یعنی اگه بریم اینجا رو این کلیک کنیم وایسیم به اون میگه رو چه قیمتی یه دیوار داریم، یعنی اونجا یک تعداد خیلی زیادی بیت کوین گذاشتن برای فروش، به اینا میگیم دیوار. خب میخوام ترید کلاسیک رو توضیح بدم در بایننس. ترید کلاسیک ساده ترین روش ترید هست، بهش میگیم نوسانگیری. ما یک بیت کوین داریم، قیمت الان بیت کوین $8000 هست و تحلیل داریم، سیگنال داریم، نمودار داریم که بیت کوین میخواد بره پایین. اوکی، بیت کوین میخواد بیاد رو $7500، یعنی $500 قراره بیاد پایین. بیت کوین رو $8000 میفروشیم و وقتی که اومد $7500 اون یک بیت کوینی که فروختیم رو دوباره پس میگیریم، میخریم و یه $500 هم برای ما میمونه. پس ما یه بیت کوین رو تبدیل کردیم به یک بیت کوین به اضافه $500. پس $500 میتونیم بگیم سود کردیم اگر که مبنای پولیمون بیت کوین باشه. به این میگیم نوسانگیری و $500 ما نوسانگیری کردیم اینجا. خب بریم این قسمت پنل بایننس که ببینیم که در بایننس چطوری باید این کار رو انجام بدیم. خب من میخوام که خود سایت بایننس رو بیارم براتون. این سایت بایننس هست همین الان لایو. اینجا خب قسمت اکسچنج رو باید شد که کار بکنیم. اکسچنج ترید ساده. این قسمت اکسچنج خودش 4 تا قسمت داره، یعنی 4 روش ما میتونیم تریدمون رو انجام بدیم. یکی لیمیت هست، یکی مارکت هست، یکی OCO هست و یکی هم استاب لیمیت هست. از لیمیت شروع میکنیم ببینیم که چی هست. ببینید گفتیم مثلا یک بیت کوین داریم، ما میخوایم بیت کوینمون رو بفروشیم. میام این قسمت سل BTC، اینجا سل BTC میبینید. خب در قسمت سل BTC میگیم که خب میخوایم بیت کوینمون رو $7000 یک بیت کوین بفروشیم. اینجا اگه من لاگین کرده باشم، چون الان آی پی میرانه جرئت نمیکنم، این گزینه سل داره، گزینه سل اینجا میبینید این قرمزه. خب این گزینه سل رو که بزنیم یک دونه اوردر برای ما باز میشه، میره تو لیست این اوردرهای بایننس تو قسمت قرمزا. خب یک بیت کوین رو $7000 میذاره برای فروش، بیت کوین ما رو. اوکی، و هر زمان که قیمت بیت کوین به اون $7000 رسید، اون بیت کوین ما به فروش میره. حالا وقتی که به فروش رفت، ما مثلا تحلیلمون اینه که بیت کوین میخواد به $6500 برگرده. میام در قسمت بای میگیم که رو $6500 یک بیت کوین برای ما بخر. باز دوباره میاد اینجا یه دونه اوردر برای ما میذاره، تو قسمت سبزا میذاره این بار. میگه که یک بیت کوین رو در $6500 برای ما بخر. هر موقع که قیمت اومد رو $6500 یک بیت کوین رو برای ما میخره. چه اتفاقی میفته؟ ما یک بیت کوین داشتیم اما یه $500 هم برای ما اضافه مونده. پس اگر مبنای ما بیت کوینمون باشه، ما یک بیت کوین داریم تبدیلش کردیم به یک بیت کوین و $500، یعنی $500 نوسانگیری کردیم، $500 سود کردیم. خب این ساده ترین روش ترید کردن در همه جای دنیاست، چه فارکس، چه بایننس، چه سایت های مختلف دیگه، اکسچنج های مختلف دیگه، نمیدونم کوینکس،
چه اینکه طلا بخرید، نفت بخرید، بفروشید. این ساده ترین روش ترید کردنش بود. حالا میخوایم در همین روش نوسانگیری از گزینه مارکت استفاده بکنیم. میخوایم ببینیم فرقشون چیه. فرق اینا لیمیت اینه که شما تعیین میکنید که در چه قیمتی یک بیت کوین رو برای من بفروش. اما در قسمت مارکت شما بهش میگید، دستور میدید که همین الان برای من بیت کوین رو بفروش رو هر قیمتی که هست. پس میگیم که یک بیت کوین رو برای ما بفروش. اینجا ببخشید این قسمت بای، اینجا میگیم که یک بیت کوین رو برای ما بفروش. اینجا که گزینه سل رو بزنیم، اتفاقی که میفته میاد اینجا اولین اوردرهای سبز رو پیدا میکنه و میفروشه به اینا. ببینید اینجا 0.2، اینجا 3 بیت کوینه. الان 2 بیت کوین اینجا هست. رو $6,834 بیت کوینمون رو میفروشه. دیگه معطلی نداره. یعنی شما گزینه مارکت رو بزنید معطلی نداره. همون لحظه میفروشه براتون. و مارکت بای رو بزنید میگه یه بیت کوین رو برای من بخر. میره از این بالا شروع میکنه، از این قسمت پایین‌تر شروع میکنه، رو قرمزا شروع میکنه تا به یک بیت کوین برسه. همه‌شو میخره تا به یک بیت کوین شما، ترید یک بیت کوین شما رو کامل بکنه. پس مثلا رو $6,835 بیت کوین ما رو میخره و به ما پس میده. پس فرق لیمیت با مارکت این هست. لیمیت میاد اوردر برای ما میکاره تا زمانی که قیمت به اونجا برسه. اما مارکت میره همون لحظه قیمت که هرچی بود میفروشه، قیمت که هرچی بود میخره. بس به اینکه ما سل زدیم یا بای زدیم. خب همچنان در قسمت اکسچنج بایننس هستیم. قسمت ترید کلاسیک، همون ترید اصلیش. قسمت لیمیتش رو گفتیم، مارکت رو گفتیم که چطوری اوردر بذاریم روی اینا. دو قسمت از این قسمت میمونه، یکی استاب لیمیت یا استاب لاس، یکی هم اوسیو که من هر دو تاشو الان بهتون توضیح میدم. استاب لیمیت رو باید با یک مثال بهتون بگم. ببینید فرض کنید که قیمت بیت کوین $7,000 هست و ما یک بیت کوین داریم. خب حالا یک سیگنالی داریم، یک تحلیلی داریم که این تحلیل به ما میگه که بیت کوین میخواد بیاد روی $6,500. پس ما میگیم که خب یک بیت کوینمون رو الان رو $7,000 بفروشیم که وقتی اومد $6,500 بیت کوینمون رو پس بگیریم و یه $500 هم سود بکنیم. پس ما میام رو $7,000 بیت کوینمون رو میفروشیم و منتظریم که بیاد پایین. حالا یک احتمال میاد به ذهن ما، میگیم که اگر که نیومد پایین چی؟ ما بیت کوینم رو $7,000 فروختم، اگه نیومد پایین و به جاش رفت بالا باید چی کار بکنم؟ بهش میگیم که خب میگیم که اگه به 7,100 رسید این ممکنه بیشتر بره 7,200 بره 7,500 بره $8,000. پس بهش میگیم که اکسچنج بایننس اگر که قیمت بیت کوین به $7,100 رسید، بی زحمت بیت کوین من رو $7,090 برام بخر، یک بیت کوینم، که من بیشتر از این ضرر نکنم، یه $90 ضرر کنم. چون بیت کوین اگه به 7,100 برسه از نظر من احتمال این که بره 7,500 بره 8,000 زیاده. اینا بر اساس سیگنال میگم، بر اساس تحلیل میگم، بر اساس نمودارهایی که تحلیلگرا گذاشتن رو تریدینگ یا سایت معتبر دیگه. خب این شد استاب. برعکسش هم هست دیگه، سلش هم هست. هر چی ما میگیم راجع به بای برعکسش میشه با سل. مثال اینجا چطوری میشه؟ مثالش اینطوری میشه که الان قیمت بیت کوین $7,000 هست، ما فکر میکنیم که بیت کوین میخواد بره بالا. پس میگیم که خب بیت کوین میخواد بره بالا، یه $7,000 ما بدیم یه بیت کوین بخریم که بره $8,000 و رو $8,000 ما بفروشیم و یه $1,000 ما سود بکنیم. پس کاری که میکنیم یه بیت کوین میخریم رو $7,000. حالا منتظریم بره بالا. خب اگر که نرفت بالا و بخواد بیاد پایین چی؟ اون $7,000 ما نباید خیلی ضرر بکنه، ما باید جلوی ضررش رو بگیریم، استاپش کنیم، استاپ لاس، استاپ ضرر کردن. میگیم که اگر به 6,900 رسید یا به 6,800 رسید، احتمال اینکه پایین ترم بره بیشتر ریزش بکنه زیاده. بهش میگیم که آقا یک بیت کوینی که من دارم رو اگر که قیمت به $6,800 رسید، بی زحمت یک بیت کوین من رو 6,790 یا مثلا 95 بفروش که من $200 ضرر بکنم. چون که اگه به 6,800 برسه
احتمال این که بیت کوین بیشتر بره پایین زیاده. پس اینم شد استاب لاس یا استاب لیمیت بایننس. میریم قسمت آخر این بخش میشه OCO. OCO ترکیبی هست از لیمیت و استاپ. یعنی چی؟ یعنی اینکه به شما این امکان رو میده که هم یک اوردر بذارید برای فروشتون برای بیت کوین و رو بالا و یک اوردر هم بذارید برای فروش در قسمت پایین قیمت ها. یعنی چی؟ مثال میزنم براتون. فرض بگیرید ما یک بیت کوین داریم رو $7000. خب و میخوایم بره رو 7500 اینو بفروشیم که $500 سود بکنیم. اوکی؟ میام این قسمت OCO میگیم که خب یه اوردر میذاریم رو $7500 بیت کوین ما رو بفروش. اگر بیت کوین به $7500 رسید بفروشش برای ما. قسمت OCO هستیم. اینجا لیمیت پرایس. یک بیت کوین خریدیم رو $7000. الان میخوایم بیت کوین رو 7500 هر موقع رسید بفروشیم. اوکی؟ اما میگیم که اگه نرفت بالا و به 7500 نرسید یه اوردر هم داشته باشیم برای پایینش. میگیم که اگه به 6900 رسید استاپش کن. رو 6798 یک بیت کوین هم رو بفروش. پس ما دو جا اوردر گذاشتیم برای یه بیت کوین. دو جا اوردر گذاشتیم. رو $7500 اوردر گذاشتیم که اگر که بیت کوین رفت بالا رو 7500 برای ما بفروشه که ما $500 سود بکنیم. اما اگه نرفت بالا و رو به پایین اومد رو 7900 هم برای ما یه اوردر باز میکنه که رو 6900 هم یه اوردر باز میکنه که اینو رو 6890 بفروشه. اونو من یه $100 پایین تازه میدم. اوکی؟ که بیشتر از اون ضرر نکنیم. در واقع OCO یه اوردر دو طرفه هست. هم بالا رو اوردر میذاریم هم پایین. دیگه قسمت بایش هم برعکس این هست. امیدوارم تا اینجای بحث رو کامل متوجه شده باشید. تا اینجا ما راجع به OCO صحبت کردیم، راجع به استاب لیمیت، راجع به مارکت و راجع به لیمیت. 4 نوع ترید در واقع ابزارهای ترید هستن که باید بلد باشیم ازشون استفاده بکنیم. در قسمت‌های بعدی راجع به مارجین و ترید فیوچرز میخوام با هم صحبت بکنم. خب قبلش من یه سری توضیحات بهتون بدم. از سال 2017 معتبرترین وبسایتی که کار ترید با اهرم و ضریب رو کلا انجام میداد برای بیت کوین بیت مکس بود که بارها البته بیت مکس متهم شده، خبر رو مثلا چک بکنید، به دستکاری بازار. یه خورده حقیقتا نظم بازار رو به هم ریخته بود. من فکر میکنم که اصلا مانع رشد طبیعی قیمت بیت کوین شده بود. این عقیده شخصی خود من هست، حالا شاید هم اینطوری نباشه. اما خب زمانی که حدود چند ماه پیش بایننس هم اعلام کردش که قسمت فیوچرز و کار کردن با اهرم رو اضافه میکنه به اکسچنجش، این به نظر من این خبر خیلی خوبی بود و اون موقعی که کار رو تازه شروع کرده بود حجم معاملات اهرم در بایننس حدود 50,000 بیت کوین در روز بود، در حالی که بیت مکس 500,000 بیت کوین در روز بود. یعنی بیت مکس 10 برابر بایننس حجم معاملات اهرم داشت. چیزی که من دیروز چک کردم دیروز ظهر این بود که حجم معاملات بایننس الان 550,000 بیت کوینه و بیت مکس 440,000. یعنی بایننس الان جلوتر از بیت مکسه. به نظر من یک خبر فوق العاده است، چون که اکسچنج بایننس ثابت کرده که واقعا خیلی خیلی درست کارتر از سایر اکسچنج ها هست. کلاهبرداری در کارش نیست، تا الان خدا شکر نبوده. با حالا هویت ایرانی هم تا حدی راه اومده. خب این به نظرم یه نکته مثبت بود که من حتما لازم دونستم بهتون بگم. خب گفتیم که کلا 3 نوع ترید داریم در بایننس. یکی ترید هم کلاسیک که من بهتون توضیح دادم که ابزارهاش هم بهتون گفتم. لیمیت که اوردر بکاریم، مارکت که بزنیم همون لحظه بخریم یا بفروشیم، استاب لاس که اوردر رو با شرط میذاریم، میگیم که اگه قیمت به اونجا رسید تازه اوردر من بکار، و قسمت OCO که این یک اوردر دو طرفه هست. یه استاپ برای ما میذاره یه جا
و یه جایی هم یه اوردر میذاره. پس این چارتا رو ما کامل توضیح دادیم. همه این چارتا برمیگشت به اون قسمت اصلی ترید. حالا قسمت مارجین داریم و قسمت فیوچرز. هر دوتا اینا کارکرد مشابهی دارن اما یه خورده در روششون متفاوتن. ببینید اولا در بایننس همه کوین ها رو نمیتونید شما با اهرم کار بکنید یا با ضریب کار بکنید. پس همه کوین ها مارجین و فیوچرز ندارن. تعداد فکر کنم چند 10 تا کوین هستن که شما میتونید باشون مارجین کار بکنید تا ضریب 5 و چند کوین خیلی محدود هم هستن که شما میتونید فیوچرز کار بکنید تا اهرم یا ضریب 125. خب جلوتر میریم ببینیم که اصلا منظور از اینا چیه. ببینید کلا اینجا بحث قرض گرفتن کوین ها هست در فیوچر و مارجین. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما یک بیت کوین میاریم میخوایم با ضریب 5 کار بکنیم، یه 4 بیت کوین هم از اکسچنج قرض میگیریم. یعنی ما با یک بیت کوین وارد شدیم اما بایننس فرض میگیره که ما 5 بیت کوین داریم. اگر که با مارجین 5 استفاده بکنیم، ضریب 5x استفاده بکنیم. پس کلا بحث قرض گرفتن اینا هست. یه موضوع دیگه هم که باید بدونید راجعش بحث لانگ و شورت گرفتن هست. دیگه اینجا بیشتر به جای اینکه بگیم که بای میکنیم میخریم، سل میکنیم، میگیم که لانگ گرفتیم یا شورت گرفتیم. باید با این مفهوم آشنا بشیم. خب دقیقاً این به چه مفهوم هست؟ به این مفهومه که زمانی که بیت کوین اینجا $7,000 هست به عنوان مثال و ما تحلیل داریم که میخواد بره 7,500، ما باید لانگ بگیریم. یعنی رو $7,000 بیت کوین میخریم و رو 7,500 میفروشیمش، یه $500 سود میکنیم با ضریب 1. خب به این میگیم لانگ گرفتن و به این قسمت هم میگیم شورت گرفتن، شورت کردن. حالا به اینطوری هستش که مثلا قیمت $7,000 هست، فکر میکنیم که میخواد بیاد رو 6,500، پس ما اینجا بیت کوین رو میفروشیم. خب و رو 6,500 بیت کوین رو دوباره میخریم، یه $500 میمونه اونجا. پس و یه مفهوم دیگه هم اینجا باید بهتون بگم قرض گرفتن هست، بارو. این در این قسمت شورت گرفتن ما یک بیت کوین رو از اکسچنج قرض میگیریم، میگیم آقا یه بیت کوین به ما قرض بده. خب چون ما فکر میکنیم بیت کوین میخواد به پایین، اون یک بیت کوینی که قرض گرفتیم از اکسچنج رو $7,000 میفروشیم و وقتی که بیت کوین اومد پایین رو 6,500 بیت کوینش رو میخریم، بهش پس میدیم، ریپی میکنیم و یه $500 برای ما میمونه. اون $500 سود ما هست، یه مقدارش ازش کسر میشه، این یک مقدار رو بابت سود به این اکسچنج میدیم که اون بیت کوین رو به ما قرض داده. پس مفهوم بارو یا قرض گرفتن، مفهوم ریپی یا پس دادن و مفهوم اینترست یا سود اکسچنج. اینجا به یک ترتیب دیگه، یک نمودار دیگه من بهتون توضیح میدم که دقیقاً لانگ و شورت به چه مفهوم است. زمانی که فکر میکنیم که بیت کوین میخواد بره بالا، ما نیاز به USDT داریم، دلار داریم، نیاز به تتر داریم که باید این تترها رو تبدیل کنیم به بیت کوین $7,000. اینجا $7,000 هست، با دلارامون یا تترامون بیت کوین میخریم. وقتی رفت بالا بیت کوین ها رو سل میکنیم که تبدیل بشه به دلار. $7,000 اینجا $7,000 خریدیم، رفته 7,500 فروختیم، یه $500 سود کردیم. این لانگ گرفتن است. شورت گرفتن چطوری است؟ اینطوری هست که اول بیت کوین قرض میگیریم از اکسچنج، بارو میکنیم، بیت کوین رو $7,000 میفروشیم، رو 6,500 دوباره بیت کوین رو میخریم و رو 6,500 بیت کوین رو پس میدیم به اکسچنج، یه $500 میذاریم جیب خودمون. پس اینا مفهوم لانگ و شورت بود، مفهوم بارو و ریپی بود. حالا ببینید مقایسه میکنیم ترید کلاسیک یا اسپات تریدینگ رو با همون ترید مارجین یا 5x. $100 داریم، این بخش سمت چپی همون ترید عادی هست. یه $100 داریم، 2% قیمت میره، اینو تبدیل میکنیم به بیت کوین، 2% قیمت بیت کوین میره بالا، ما 2% سود میکنیم، یعنی $2. اوکی، یه فی هایی هم بابت چنج کردن ها به اکسچنج میدیم، 1.8 دلار برای ما میمونه. حالا در مارجین تریدینگ همون $100 داریم باز، اما یه $400 هم قرض میگیریم از اکسچنج.
جمع میشه $500. حالا 2% باز دوباره بیت کوین میره بالا، ما میفروشیم، این بار $10 به ما سود میده. درسته؟ 2% $500 میشه $10. بعد یه فی هایی هم باید بدیم به اکسچنج و $9 برای ما میمونه. یعنی در اسپات تریدینگ با $100 و 2% نوسان ما $1.8 داشتیم سود کردیم. اما با مارجین تریدینگ با همون $100 با همون 2% نوسان ما میتونیم تا $9 هم سود بکنیم با مارجین 5x. اوکی. یه مفهوم دیگه هم باید بهش اشاره بکنیم، بحث لیکوید شدن هست که الان جلوتر که جلو میریم من بهتون کامل توضیح میدم. خب قسمت اول بایننس رو ما اینجا توضیح دادیم، اکسچنج رو گفتیم که چی بود، ترید کلاسیک بود. الان قسمت مارجین. این قسمت مارجین یه بخشایی داره. حالا کسایی که میخوان برای اولین بار فعالش بکنن وقتی میزنن رو 3x یک ریکوایرمنتی داره، یک شرایطی داره که بایننس به شما اگه کانفرم بکنید بایننس به شما اجازه میده تا 5x هم معامله بکنید و براتون فعال میکنه. خب میخوام یک مثال بزنیم اینجا از یک مارجین تریدینگ. یک مارجین تریدینگ ساده در بایننس رو ما میخوایم امتحان بکنیم. اولین نکته که باید بدونید راجبش اینه که قسمت ولت بیت کوین ها، ولت کل کوین هاتون در بایننس تقسیم شده. ما یک ولت اصلی داریم، بیت کوین ها رو وقتی دیپازیت میکنیم تو بایننس میره تو این قسمت ولت اصلیمون اینجا، اکانت بالانسمون. برای اینکه مارجین کار بکنیم یا فیوچرز کار بکنیم باید از این اکسچنج اصلیمون یک مقداریشو که میخوایم مارجین کار بکنیم منتقل بکنیم به اینجا، اجازه بدیم که به اینجا منتقل بشه تا بتونیم باش مارجین کار بکنیم. خب به این قسمت به این کار میگن ترانسفر. وقتی که وارد قسمت مارجین میشید برای ترید مارجین کردنتون، اینجا این قسمت که میبینید یه دونه ترانسفر، گزینه ترانسفر داره. ببینید اینجا ترانسفر. اگر که این گزینه ترانسفر رو بزنید یه پنجره اینطوری باز میشه کنارش. خب اینجا من $768 تتر موجودی دارم تو اکانت اصلی. میخوام $20 از این $768 رو ترانسفر بکنم تو قسمت مارجینم که با این ترانسفر شده من بتونم ترید مارجین انجام بدم. پس $20 رو من ترانسفر میکنم. این مرحله اول. بعد مرحله اول ما میشه ترانسفر کردن. حالا میبینیم که و یه BNB هم من آوردم که فی های کارمزد اکسچنج رو از اون BNB کم بکنه، چون که اگه از BNB استفاده بکنید به شما یک تخفیفی میده بایننس. پس من یه دونه $20 آوردم ترانسفر کردم با یه دونه BNB. اوکی. خب قسمت بعدی، قسمت اینجا بعد از ترانسفر، یعنی دومین کاری که باید انجام بدید بارو کردن هست. میخوایم که مارجین ترید انجام بدیم. یه $20 آورده خودمون بوده، میخوایم یک مقدار هم قرض بگیریم از اکسچنج، خب که بتونیم مارجین ترید انجام بدیم. پس بارو رو میزنیم، یعنی قرض میخوام بگیرم ازت. اینجا یه پنجره دوباره باز میشه، بارو. این قسمت بالایش میشه بارو. خب به من گفته که شما تا $140 میتونید بارو بکنید. چرا؟ چون که ارزش اون یک BNB به اضافه اون $20 که من آوردم تا 4 برابر ارزش اون رو من میتونم بارو بکنم، قرض بگیرم. خب اونا تقریبا شدن حدود $40 مثلا، 4 برابرش مثلا شده $140، مثال دارم میگم. من تا $140 اینجا نوشته میتونم بارو بکنم، اما نه، میخوام یه دونه $20 بیارم. یه $20 آورده خودم بوده، یه $20 هم بارو میکنم. پس این میشه 2x، یعنی من میخوام با مارجین 2x کار بکنم. خب اگر که این کارو بزنم، کانفرم بزنم، این کارو بکنم، اینجا میبینید که $20 منش تبدیل شد به $40. پس بایننس به من یه $20 قرض داده. ببینید اینجا نوشته بارو، اینجا نوشته قرض $20. یه $20 به من قرض داده، آورده خود من $20 بوده، جمعاً الان اینجا شده $40. اوکی. مرحله بعدی اینه که باش ترید مارجین انجام بدیم. خب $40 ما اینجا الان اگر که دقت بکنید به ما $40 داده. 40 اینجا USDT. اوکی. خب ما میخوایم که با این $40 الان ترید بکنیم. قیمت رو 7219 بوده اون لحظه که من این کار انجام دادم. خب
با $40 اینجا نوشتم $40 برای من بیت کوین بخر، بای کن، که میشه 55,000 بیت کوین. بای رو که زدم اینطوری میشه بالانس من. دلارم میبینید که تقریبا صفر شده دیگه، این تقریبا $0 حتی 1 سنت هم نمیشه. اینجا بیت کوین هم شده 55,000. یه کوچولو هم از بی ام بی کسر شده. این کوچولوه که کسر شده خب در واقع همون مقداری هستش که به عنوان فی ترید از ما کسر کرده، دیگه از خود این یو اس دی تی یا بیت کوین کسر نکرده، چون که اینجا یه خود تخفیف به ما میده. من از بی ام بی استفاده کردم. برای این کار کافیه که بی ام بی رو بذارید تو بالانستون اضافه بکنید، خودش دیگه اتوماتیک کسر میکنه. رو حالت دیفالتش اینطوری است، مگر اینکه غیر فعالش کرده باشید. حالا اینجا پس من یه 55,000 بیت کوین دارم. خب دلارم هم صفر شده، حدود یک بی ام بی هم دارم. اما یک اتفاقی افتاده، من بدهکارم به بایننس 19.99 بدهکارم به بایننس دلار، حدود $20 به بایننس بدهکارم. اوکی، چون که قرض گرفتم ازش، باید این قرض رو پس بدم. برای این کار من باید دوباره ترید رو تکرار بکنم. رو $7,200 من بیت کوین خریدم، حالا باید صبر کنم بره رو $7,500 که بیت کوینم رو بفروشم. $40 به اندازه $40 که خریدم، الان رو 7,500 که بفروشم مثلا میشه به اندازه $50. حالا برای اینکه من ترید انجام بدم رو همون قیمت فروختم. اوکی، الان اومدم قسمت سل، گفتم که آقا 55,000 بیت کوین من رو همین 7,217 بفروش، سل کردم، شده همون مثلا $40. بعد از این میام اینجا میبینیم که دوباره دلارمون شد $40، بی تی سی اون صفر شده، یه خورده دیگه از بی ام بی کسر شده. حالا من مرحله بعدی باید ریپی کنم، قرضم رو به بایننس با دلار باید پس بدم. خب همین گزینه بارو رو که بزنیم اینجا، همین گزینه بارو رو که بزنیم، قسمت بارو اینجا ریپی هم داره سمت راستش، میگه که بایننس شما $20 قرض گرفتی، الان جمعاً $20 بدهکاری. یه اینترست هم داره، سود. به ازای هر ساعتی که به شما کوین قرض میده این یک سودی از شما میگیره. سود خیلی خیلی ناچیزیه، در حد 1/10,000 1/100,000 همچین چیزی برای هر ساعت. خب الان اینجا اینترست رو نوشته صفر. چرا؟ چون که من از بایننس، از بی ان بی استفاده کردم، از کوین بی ان بی برای سودم استفاده کردم. پس اینجا به من میگه که شما یه دونه $20 با یک مقدار سود بدهکارید، اینا رو پس بدید. من می‌نویسم $20 ریپی میکنم. اینجا کانفرم ریپی رو بزنیم، دیگه بدهی ما به بایننس صفر میشه و ما سر به سر میشیم با بایننس. ببینید اینجا برای من یه $20 خودم موند، یه خود از بی ام بی کسر شده و بیت کوین هم دیگه نداریم و اتفاقی که افتاده دیگه من بدهی به بایننس ندارم، اینجا قرمز ندارم. اوکی، پس این شد مارجین تریدینگ. برای اینکه مارجین تریدینگمون به سود میخورد من لازم بود که صبر کنم که قیمت بالا بره بعد بفروشم، که اینجا مثلا این $20 هم رو بتونم تبدیل کنم $25. اما برای اینکه بتونم فایل رو سریع آماده بکنم من رو همون قیمت فروختم و بس سودی نکردیم، اینجا یه خوردم ضرر کردیم. پس نکته اول این که بایننس به ازای بیت کوین یا تتری که به شما قرض میده سود میگیره، هر ساعت یک مقدار خیلی کمی سود میگیره از شما. و نکته دوم این که شما تا سقف 4 برابر موجودیتون میتونید قرض بگیرید از بایننس. حالا میخوام اینجا یک مفهومی به شما بگم، مفهوم لیکویدیشن، لیکوید شدن، حذف شدن از مارکت، نابود شدن اوردر شما، صفر شدن موجودی اوردر شما. شما فرض کنید که $100 دارید. خب اینجا رو خوب دقت کنید لطفاً، میخوام راجع به لیکوید صحبت بکنم. فرض کنید که $100 دارید. خب من اینو ببرم یه اسلایدی که بهتر باشه. فرض کنید که $100 پول دارید، میخواید مارجین 5x کار بکنید. یه $400 هم از بایننس قرض میگیرید. بیام روی این اسلاید. یه $400 میخواید از بایننس قرض بگیرید. حالا میخواید اینو ترید بکنید. اوکی.
با این 500 دلاره که 100ش مال خودتونه 400ش مال بایننسه، شما بیت کوین میخرید. 500 دلار بیت کوین میخرید، منتظرید بیت کوین بره بالا. خب حالا بیت کوین به جای اینکه بره بالا و شما صعود بکنید رو به پایین میاد. این 500 دلاره میشه 450 دلار، بعد میشه 400 دلار. خب داره همینطوری میاد پایین. شما به اندازه 100 دلار پول آوردید، یعنی اعتبار کل شما تو بایننس 100 دلاره. پس اگه 100 دلار رو این 500 دلار رو ضرر بکنید، دیگه آستانه ضرر شما تموم شده. خب از اون بیشتر دیگه شما نمیتونید ضرر بکنید تو این مارجین. اونجا نقطه‌ای هست که دیگه موجودی شما صفر میشه و اصطلاحاً شما لیکوید میشید و بایننس اوردر رو میبنده، پول خودش رو 400 دلارش رو پس میگیره، 100 دلار شما هم صفر شده، نابود شده. یعنی ممکنه بیت کوین از 7000 دلار بیاد مثلا 5500، شما لیکوید بشید و حذف بشید و کل 100 دلار شما نابود میشه. امیدوارم مفهوم لیکوید شدن هم متوجه شده باشید. خب دیگه من شورت مارجین رو به شما توضیح نمیدم، برای اینکه برسیم که توی این فایل کل بحث رو پوشش بدیم و فیوچرز هم توضیح بدیم. من مستقیم میرم سراغ فیوچرز. شورت گرفتن رو مارجین دقیقاً عکس همون لانگ گرفتن است. فقط یک نکته قبل از اینکه من مارجینم توضیح بدم، این که اگر که دقت کرده باشید تو این قسمت هایی که مارجین می‌خواستیم کار بکنیم، ببینید اینجا مارجین 5x می‌بینید، اینجا مارجین 5x، همون مثالی که آوردم که چیکار کردیم. خب یک قسمت لیمیت داریم، یک قسمت مارکت داریم، یک قسمت استاب لیمیت داریم، یک قسمت OCO داریم. دقیقاً کارکرد اینا هیچ فرقی با قسمت قبلی نداره. یعنی رو مارجین اگر قسمت مارکت باشید همون لحظه میزنه اوردر رو اجرایی میکنه، رو قسمت لیمیت باشید اوردر رو میذاره برای شما با ضریب، ولی با ضریب 4، چون یه پول قرض گرفتید. اوکی، اگر استاب لیمیت استفاده بکنید تو قسمت مارجین، این میاد با شرط اوردر رو برای شما میذاره، یعنی میگه اگه به قیمت فلان رسید این کارو بکن. و اگه OCO بذارید یک اوردر دو طرفه براتون میذاره، یه دونه استاپ میذاره و یه دونه اوردر واقعی میذاره. پس این هم دقت کنید، تو فیوچرز هم همین موضوع رو داره، یعنی این لیمیت مارکت و استاپ لیمیت برای هر سه قسمت هستش. خب امیدوارم تا اینجا خسته نشده باشید و مطالب به دردتون خورده باشه، متوجه شده باشید. فقط یک قسمت از بایننس مونده، اونم قسمت فیوچرز هست. الان سعی میکنم که اونم توضیح بدم دیگه. بعد از اینا چیزی نیست که در بایننس شما ندونید که چی هست، راجع به چی هست. بقیه‌اش میشه تنظیمات خود بایننس و تنظیمات صفحه و روشن و تاریک کردنش و تایم فریم و اینا دیگه. اصل موضوع بایننس همینا بود. بریم قسمت فیوچرز هم توضیح بدیم. نمیدونم که بهتون مثال توضیح بدم یا نه، فقط گزینه‌اشو بهتون میگم و قسمت ماشین حسابش هم بهتون میگم. نکته اصلی اول موضوع هم بهتون گفتم، این که بایننس یه قسمت تست نت داره که شما به جای اینکه بیاد ترید واقعی انجام بدید، اونجا ترید کاغذی یا ترید فرضی انجام میدید. حتما ازش استفاده بکنید. 100,000 دلار به شما فرضی پول میده. شما میتونید در این قسمت تست نت تریداتون رو شبیه سازی بکنید، ولی البته مربوط به فیوچرز هست. خب بریم جلوتر ببینیم فیوچرز چی هست. مفهوم بای و لانگ و شورت رو بهتون گفتم. زمانی که شما میخواید بیت کوین فرض میگیرید که میخواد بره بالا، باید لانگ بگیرید و اگر که تحدید کردید که میخواد بیاد پایین، باید شورت بگیرید. مفهوم لیکویدیشن هم بهتون گفتم که اعتبار شما از یه جایی تموم میشه، اون نقطه ترید شما بسته میشه و پول شما تموم میشه، اون نقطه میشه نقطه لیکوید شدن شما، حالا چه رو به بالا چه رو به پایین. میتونید اون وسط اهمیت استاپ لاس گذاشتن اینجا مشخص میشه. اگر که اون وسطش قبل اینکه شما به نقطه لیکوید برسید یه جای خوبی استاپ بذارید، دیگه سرمایه شما نابود نمیشه. این خیلی نکته مهمی است. در قسمت بایننس فیوچرز وقتی که وارد بشید همچین صفحه‌ای میبینید، چه قسمت تست نتش چه خود بایننس واقعی، فرقی نداره، قیافشون مثل همه. یک خورده جاسازی یو آیش متفاوته، یعنی نمودار این وره، قبلا وسط بود، اوردر بوک ها اون ور بود، الان بالا دستشه. اون قسمت نوار بالاییشو اینجا 2-3 تا گزینه خیلی مهم داره. یکیش این ضریب لورج شما هست،
یا اهرم شما هست. وقتی بزنید این پنجره باز میشه، شما از 1 تا 125 میتونید اینو تنظیم بکنید. این چی هست؟ خاطرتون هست که در مارجین تریدینگ ما گفتم که میتونید تا 5 برابر از بایننس پول قرض بگیرید. باید بارو کنید، قرض بگیرید، بعداً ریپی کنید. اینجا در قسمت فیوچرز این کار اتوماتیک انجام میشه، دیگه لازم نیست شما برید ازش قرض بگیرید، خودش اتوماتیک تو تریدتون اعمال میکنه و فرض میگیره که شما اون مقدار پول دارید. یعنی اگه من بزنم 75، خب فرض میگیره که من به جای 1 بیت کوین، مثلا 1 بیت کوین دارم تو بالانس فیوچرزم، فرض میگیره به جای 1 بیت کوین من 75 بیت کوین دارم. واقعا این فرض رو انجام میده. تا 125 هم داره، یعنی شما میتونید تا 125. یه محدودیتایی داره برای عدد خیلی بزرگ، مثلا 250,000 دلار بیشتر رو اعتبار نمیتونید کار بکنید مگر اینکه جزء تریدرهای خیلی خیلی خفنی باشید که حجم معاملاتشون خیلی بالاست. یه محدودیتایی داره، اما به این شکل هست به طور کلی. یعنی این قسمت لورج یا قسمت اهرم در واقع همون کاری رو انجام میده که شما در فیوچرز میتونستید تا 5 برابر قرض بگیرید، اما اینجا اتوماتیکه، دیگه بارو و ریپی نداره. اوکی. و یک قسمت کراس داره، اینو من آخر سر میخوام بهتون توضیح بدم. بعد یک قسمت مهم دیگه هم که داره، این ترانسفر هم داره دیگه. باید گفتم از والت اصلی بایننستون یک مقدار ترانسفر بکنید. این ترانسفر رو که انجام میدید، این بار به جای اینکه بفرستید قسمت مارجین، باید بفرستید قسمت فیوچرز. ترانسفر رو که بزنید به شما میگه مثلا شما چه میدونم 1000 دلار دارید، میخواید ترانسفر بکنید به بایننستون. برای قسمت به فیوچرز بایننستون، برای قسمت فیوچرز شما کلا باید تتر دیپازیت بکنید و ترانسفر بکنید. خب اما اصلی ترین موضوع اینجا این قسمت ماشین حساب هست که یک شگفتی عظیم هست در اکسچنج های فیوچرز. این ماشین حساب که باز بکنید این قسمت میاد. همه چیزی که باید راجع به فیوچرز و کار کردن با اهرم بدونید اینجا تو این ماشین حساب مشخصه. خب اگر که اهرم رو 1 بذارم، این P&L محاسبه این قسمتی هست که ماشین حساب باز شده. خب من ماشین حساب رو زدم، باز کردم. این 3 تا قسمت داره. یه P&L قسمتی هستش که به شما میگه که سود و ضررتون چقدر خواهد بود. میگیم که اگر اهرممون 1 باشه، اینو میتونیم دستی تنظیم بکنیم. اگه اهرممون 1 باشه، خب و من نقطه ورودم 7000 دلار باشه، یعنی 7000 دلار تتر رو با اهرم 1 وارد معامله بکنم. بعد اگر که بره رو 7100 نقطه خروج من باشه، لانگ کردم. ببینید لانگ کردم. فرض گرفتم که بیت کوین میخواد بره بالا، پس به اندازه 7000 دلار تتر من بیت کوین رو لانگ کردم. حالا رو 7000 دلار نقطه ورودم بوده، رو 7100 دلار نقطه خروجم بوده. اونجا رو خاطرتون هست اون نموداری که من بهتون گفتم که لانگ چیه شورت چیه همون اول، اونو بیارم براتون. نقطه ورود خروج رو ببینید. اینجا نقطه ورود این سبز، اینجا نقطه خروجه. گفتم که لانگ یعنی که اینجا 7000 دلار وارد میشید، 7100 دلار خارج میشید و 100 دلار سود میکنید. دقیقاً همین مثال اینجا داریم. خب اینجا من بهش گفتم که 7000 دلار نقطه ورودم بوده با لانگ، فرض گرفتم که میخواد بره بالا، 7100 دلار خارج شدم. 1 بیت کوین بوده کل آورده من، کل کاری که من انجام دادم. خب چقدر سود میدی به من آیه بایننس؟ میگه 1.43 دلار، 1.43 درصد. 1.43 درصد اینجا زد در 7000 دلار میشه 100 دلار. اهرم 1 پس فرقی با حالت عادی ترید کردن نداره. اهرم 1 همون ترید عادی هست. موضوع از اینجایی جذاب میشه که شما اهرم رو بکشیدیم و از 1 خارج میشید. اهرم رو بردیم رو 100. همون معامله رو میخوایم تکرار بکنیم. رو 7000 دلار 1 بیت کوین رو وارد کردیم، به اندازه 1 بیت کوین، به اندازه 7000 دلار تتر وارد کردیم. لانگ میخوایم بگیریم با این 7000 دلار تتر. رو 7100 دلار میخوایم خارج بشیم و به اندازه 1 بیت کوین بوده. خب چقدر به ما سود میدی؟ اهرممون 100. 142% این بار به ما سود میده. با همون 1 بیت کوین
با $100 تغییر قیمت 142% به ما سود میده. یعنی $7,000 ضرب در $142 میشه چیزی حدود $10,000 به ما سود میده. پس قیمت بیت کوین از $7,000 رفت $7,100، $100 تکون خورد. ما یک بیت کوین داریم اما اینجا به ما $10,000 سود داده. خیلی شگفت انگیزه. اما برعکسش هم هست. یعنی اگر برعکس مسیر ما حرکت بکنه با اهرم 100 شما با $50 تغییر کل داراییتون رو از دست میدید، اصطلاحاً لیکوید میشید. خب اون مثال سود لانگ بود. حالا سود شورت رو میخوایم حساب بکنیم. میگیم که $7,000 من وارد شدم با شورت، میخوام شورت بگیرم بره پایین، رو 6,900 میبندم، اهرمم 50 بوده با یک بیت کوین، چقدر به من سود میدیم؟ میگه 71%. 71% ضرب در $7,000 $5,000 به ما سود میده. اوکی؟ میرسیم به قسمت دوم ماشین حساب، تارگت پرایس. تارگت پرایس چی میگه؟ میگه که اگر که خب من میخوام لانگ بگیرم اهرم 100، اینو میتونید جابجا بکنید. نقطه ورود من $7,000 هست. میخوام 100% سود بکنم. یعنی $7,000 هم بشه $14,000. یعنی یک بیت کوین هم تقریبا بشه 2 بیت کوین. خب رو چه قیمتی با اهرم 100 من میتونم اینقدر سود کنم؟ وقتی کالکولیت زدید براتون حساب میکنه که رو $7,070 شما 100% سود میکنید. اگر نقطه ورودون 7,000 بشه رو $7,070 100% سود میکنید. میرسیم قسمت سوم، لیکویدیشن پرایس. میخوام ببینیم کجاها از معامله ما رو میندازی بیرون، کجاها کل دارایی ما نابود میشه. لانگ میخوایم بگیریم اهرم 10، $7,000 نقطه ورودمونه به اندازه یه بیت کوین. خب کجا ما لیکوید میشیم؟ رو 6,325. پس میخوایم لانگ بگیریم، $7,000 نقطه ورودمونه، یک بیت کوین هم کل آورده ماست. کجا ما لیکوید میشیم؟ رو 6,325. لانگ گرفتیم، ما فرض گرفتیم میخواد بره بالا، حالا برعکس اومده پایین. تا کجا میتونه بیاد پایین که ما حذف نشیم از معامله؟ خودش میگه که تا 6,325. این پارامترها رو که عوض بکنید این عدد هم عوض میشه. شورتش هم به همین صورت. میگیم که شورت گرفتیم، رو $7,000 ورود کردیم با یک بیت کوین. رو چه قیمتی ما رو میندازی بیرون؟ رو 7,669. یعنی ما $7,000 آوردیم، شورت کردیم، خواستیم بیاد پایین ولی نیومده پایین، رو به بالا میخواد بره. خب رو کجا ما کل داراییمون از دست میدیم؟ رو $7,669. اوکی؟ پس این شد کل چیزی که ما در بایننس در قسمت فیوچرز داریم. اینجا میتونید این قسمت میتونید لانگ بگیرید، این قسمت میتونید شورت بگیرید. اینجا قیمت رو می‌نویسید، اینجا مقدار آوردتون رو با تتر می‌نویسید. چه این ور چه این ور چه فرق نمی‌کنه، هر دو سمتش رو باید تتر بنویسید. و اینجا قیمت ورودتون رو بنویسید. باز اینجا لیمیت مارکت استاب لیمیت و اوسیو داره که قبلا توضیح دادیم اینا چی هست. اینجا هم قوانین براش صادق هست. خب چند تا گزینه دیگه داره اینجا، من توضیح بدم راجع بهشون. قبل از اینکه اینا رو توضیح بدم یک کلا 5 دقیقه فکر کنم دیگه توضیح مونده باشه. یک قسمت دیگه هم بود که گفتم آخر بهتون بگم. اینجا یه دونه اهرم داشتیم که میتونستیم اون لورج رو تنظیم کنیم. یک قسمت هم کراس داریم اینجا، اگه بزنیم دو تا گزینه باز میشه، یکی کراس یکی آیسولیتد یا ایزوله. خب اینا چه فرقی دارن با هم و چیکار میکنن؟ زمانی که کراس باشه معاملات مارجین ما، کراس داره به ما اینو میگه که آقا شما ما رو لیکوید نکن رو این قیمتی که میخوای لیکوید کنی. آیه بایننس زحمت بکش، اگر که من به نقطه لیکوید رسیدم باز هم از ولت من بیار، از اون موجودیایی که دارم اضافه کن به این معامله، همینطوری لیکوید منو ببر پایین تا که من نرسم به لیکوید که حذف نشم از معامله، چون که احتمال داره برگرده از اونجا. پس لیکوید کراس یک لیکویدی هستش که همینطوری با معامله جلو میره که شما دیرتر لیکوید بشید تا آخرین قطره بالانس شما رو دیگه، اون بالانسی که تو فیوچرز دارید اضافه کردید به فیوچرز، ازش استفاده میکنه که شما لیکوید نشید تا آخرین قطره خون رو از شما میگیره. پس این
کراس هست. اما آیسولیتد یا هم ایزوله اینطوری نیست. وقتی ایزولش کردید یعنی هر تردی همون موجودی خودش رو استفاده میکنه و به نقطه لیکوید که رسید کارش تمومه. اوکی، پس این بخشم من امیدوارم متوجه شده باشید. یه چند تا گزینه دیگه هم داره اینجا که خیلی گزینه‌های چیز عجیب غریبی نیست. من توضیحاش رو اینجا نوشتم بر اساس همون توضیحی که خود بایننس داده. این قسمتاش هم بهتون بگم. این پست آنلی میگه که اگر این گزینه فعال باشه فقط پوزیشن رو میبنده و بقیه موجودی رو دست نمیزنه. اوکی، این توضیح است که خود بایننس گفته. اگر که روی TIF باشه و قسمت GTC میگه که اوردر تا زمانی که من کنسلش نکنم و فعاله و کامل باید پر بشه و منتظر پر شدن میمونه. IOC این قسمت دوم اگه باشه اوردر یا فوراً پر میشه یا هر مقداریش که پر نشده کنسل میشه. اوکی. و FOK میگه که یا همش پر بشه فوراً یا همش کلاً کنسل بشه اوردر من. اینا رو دیگه شما باید کامل تو ترید هاتون امتحان بکنید و عدد کوچیک با قسمت تستنت فیوچرز بایننس قشنگ متوجه میشید که به چه معنی است. این ریدیوس اونلی هم که اینجا داره گفته که فقط پوزیشن رو ببند و بقیه موجودی رو دست نزن. این دقیقاً چیزی هستش که خود بایننس گفته. من دقیقاً همون رو براتون ترجمه کردم. خب اینم قسمت فیوچرز بایننس رو من بهتون گفتم. کار کردن با ابزار اهرمز لورج 125. امیدوارم که خوب توضیح داده باشم. اگر که متوجه نشدید جایی رو حتما برگردونید ویدیو رو و دوباره ببینید. هیچ توضیحی نمونده راجع به بایننس که حالا هست نکته خیلی زیاد از راجع به جزئیات، اما کلیات قضیه ترید کردن با بایننس رو گفتم بهتون. لانگ و شورت رو گفتم، لیکویدیشن رو بهتون گفتم، فیوچرز رو گفتم، مارجین رو گفتم. همه اینا رو امیدوارم که متوجه شده باشید. حتما قبلش باز هم مطالعه کنید. به مطالعات و چیزای مطالب من اکتفا نکنید اینجا. اگر که سوالی داشتید تو همین قسمت کامنت های پایین یوتیوب من بنویسید و من این ویدیو رو هم تو کانال یوتیوب هم میذارم، هم تو کانال تلگرام PerBTC و هم تو وبسایت هم میذارم. امیدوارم که مفید بوده باشه. روز خوبی داشته باشید.